سلام دوستان. این پاستا رو هفته پیش پختم، اما امروز که نشستم اونو ادیتش کنم یاد هفته پیش افتادم و گفتم حتما برای ناهار فردا ظهر پاستا با سس قارچ میپزم دوباره. خیلی خوشمزه، عالی، دلچسب، مخصوصا برای کسایی که ماکارونی رو دوست دارن. من قبلا 2 پیاز بزرگ رو خوردشون کردم. حالا دارم حدود 600 گرم قارچ رو خورد میکنم. قارچ رو به هر شکلی که دوست داشته باشین میتونین خورد کنین، خلالی کنین یا اینکه نگینی خورد کنین، به هر شکلی که دوست دارین. بعد یه قوزه سیر رو پوست گرفتم و خورد کردم. سیر طعم این پاستا رو خیلی خوشمزه و خوب میکنه. کلاً ادویه‌ها و چاشنی‌هایی که توی این غذا میریزم همه یه طعم خیلی خوبی به پاستا میده. بعد حدود 2 سانت زنجبیل رو بعد از پوست گرفتن و شستن خوردش میکنم. پیاز رو با مقداری روغن تفت میدم. یه مقداری فقط میخوام طلایی بشه. پیاز رو یه مقداری هم میزنم زیر رو بشه و بعد سیر، زنجبیل و یه دونه فلفل سبز ریز که خیلی هم تنده بهش اضافه میکنم. چه بوی خوشی راه افتاده. حالا یه مقدار زردچوبه و همینطور فلفل سیاه اضافه میکنم. من مقدار نمیگم برای اینکه خودتون بسته به ذائقه خودتون هر جوری که دوست دارین باید اینا رو اضافه کنین. در ضمن من یه مقدار نمک اضافه کردم که فیلم اونو نگرفتم. بعد قارچ رو اضافه میکنم. قارچ یکی از مواد غذایی پرخاصیته، مخصوصا اگر مثل این قارچ تازه و سفید باشه. یه مقداری قارچ رو با پیاز و بقیه مواد مخلوط میکنم. بعد 2 قاشق رب گوجه فرنگی اضافه کردم و سرشو گذاشتم تا یه مقداری قارچ آبش گرفته بشه. میبینین که به آب افتاده یه مقداری قارچ و همینطور خوش شده یه مقدار آبش، چون با حرارت زیاد گذاشتم. هم میزنم تا رب گوجه فرنگی خوب مخلوط بشه. الان دیگه
سس قارچمون آماده شده. از رو حرارت برمیدارم. آبو گذاشتم جوش اومده برای پاستا. یه بسته پاستا رو توی قابلمه آب جوش میریزم. 2 قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم بهش و 2 قاشق غذاخوری روغن مایع. یه مقداری پاستا رو هم میزنم و سرشو میذارم سر قابلمه رو. بعد از چند دقیقه سر قابلمه رو بر میدارم تا ببینم آیا پخته یا نه. روی خود پاکت های ماکارونی و پاستا مینویسه که چند دقیقه توی آب جوش بجوشه. این نوشته بود بین 8 تا 10 دقیقه. کف قابلمه رو سیب زمینی میذارم. از هر چیزی برای ته‌دیگ میتونین استفاده کنین. اما ته‌دیگ سیب زمینی یا نان با ماکارونی و پاستا خیلی میچسبه. بعد روی سیب زمینی های مقدار از پاستا رو که آبکش کردم میریزم روی اون سس قارچ و دوباره باز پاستا یا ماکارونی فرمی، هیچ فرقی نداره. و باز سس قارچ. به همین ترتیب ماکارونی فرمی و سس قارچ رو میریزم تا تموم بشه. ماکارونی یکی از اون غذاهاییه که تو اکثر خونه ها اونو خیلی دوست دارن، مخصوصا بچه ها. تو خانواده ما که همه ماکارونی رو خوشبختانه دوست دارن. شما چطور؟ ماکارونی رو دوست دارین یا نه؟ اما اگر با این روش بپزین حتما عاشقش میشین. برای 500 گرم ماکارونی فرمی که توی این بسته هست من 600 گرم قارچ استفاده کردم. یه مقداری مخلوط میکنم ماکارونی فرمی رو. یه ته‌لیوان هم برای بخار دادن اون آب روی ماکارونی میریزم و اونو طبق تمام ماکارونی ها و برنج ها اول با حرارت زیاد و بعد برای 30 دقیقه میذارم تا خوب دم بکشه. دوستان بفرمایید نوش جان. حتما این ماکارونی رو بپزید و از خوردن اون لذت ببرین. خدا نگهدارتون.